چند روز پیش یه ویدیوی آشپزی دیدم که آقای توش ساندویچ درست میکرد. بعد از اون فکر این ساندویچ شبا ولم نمیکرد. میدونین اون لحظه آخر قبل اینکه آدم خواب بره یا ذهنش میره پیش رندوم ترین و نامربوط ترین چیزای دنیا. یا مثلا به این مرغ پلاستیکیا فکر میکنی. یا ذهنت میره سمت اینکه چرا سیب زمینی رو نمیبره. و من چند وقت بود که اون لحظه یهو این ساندویچ میومد جلوی چشمام. خلاصه کلا تسخیرم کرده بود. از اون برم جدیدن یه آقایی رو پیدا کردم که فکر کنم همتون ویدیوهاشو دیدین. پا میشه میره تو طبیعت خیلی خفن آشپزی میکنه. از این ویدیوها که صدای چاقو و خرد کردن و اینا میدن. این آخر هفته تصمیم گرفتیم که بریم کنار دریاچه ساندویچه رو درست کنیم بخوریم که شاید فکرش دست از سرم برداشت. شاید فکر کنیم مگه اسکلم که پاشم این همه به خودم بدبختی بدم که تو طبیعت ساندویچ درست کنم بخورم، که خب درست فکر میکنین، یه بخشش هم همونه. یه پوینتی که کم کردم برام داره اینه که هر سری فکر میکنم خیلی قهرمانم که تونستم انجامش بدم. ببینین مثلا یه چیز بزرگش برای من که مشکل جهتیابی دارم اینه که فکر میکنم خیلی کار بزرگی کردم که گم نشدم و تونستم برگردم. من نمیدونم الکیه ها درخت رو بستم فکر کنم. از اون بر نریم. اونجا که رسیدیم فهمیدیم دستمال کاغذی رو جا گذاشتیم. حالا دستامون رو میتونستیم بمالیم به برگی، خاکی چیزی، ولی استیک رو با چی خوش کنیم. توی اون لحظه های آخر که ناامید شده بودیم دست کردم توی جیبم، دیدم 2 پد روزانه دارم. بعد اینجا بود که حس کردم خلاق ترین و سروایور ترین آدم جهانم. میدونی چی میگم؟ مثل این فیلم ها که گیر میافتن تو جزیره و تا کمک برسه باید خودشونو با مینیموم امکانات زنده نگه دارن. ولی این حس رو هیچ موقع وقتی که توی شهر توی خونتون نشستین و سوپری باهاتون فقط 5 دقیقه فاصله داره نمیتونین تجربه کنین. من بابام همیشه خیلی کم کردن رو دوست داشت و داره. بچه که بودم همیشه ما رو با خودش میبرد گردش. اون موقع ماشین آفرودی که بابام داشت پاترول بود که فقط یه ردیف صندلی داشت. و ما 5 نفری باید توی اون یه ردیف صندلی می نشستیم. توی جاده خراب خاکی و توی گرما. بعد همه چی کثیف و سخت بود و کلاً به جز گلا و جونورایی که تو طبیعت بودن و آتیش درست کردن خیلی دوستش نداشتم. الان میفهمم که شاید کم کردن برای بچه‌ها نیست و الان که بزرگ شدم میفهمم که چرا بعضی از آدم بزرگا انقدر دوستش دارن.
موقع غذا درست کردنم مورچه‌ها بهمون حمله کرده بودن و فقط مونده بود خودمونو بخورن. تازه فهمیدم که این مورچه‌ها حس چشایی ندارن، چون حتی فلفلای خیلی تندم میخوردن. یا شاید هم چیزای تند دوست دارن، نمیدونم. حالا نه که کم کردم بهترین تفریح دنیا باشه و همیشه انتخاب اولم واسه پر کردن اوقات فراغتم باشه. خیلی کار هستن که بیشتر خوش میگذره انجام دادنشون. مثلا اگه بخوام بین پارتی کردن و کم کردن یکی رو انتخاب کنم، به شرط اینکه از آدمای مهمونی هم خوشم بیاد، 100% مهمونی رو انتخاب میکنم. توی طبیعت هم گرمه، هم امکانات کمه، هم ممکنه مارا نیشت بزنن و پشه ها تیکه تیکت کنن، هم 1000 تا مشکل دیگه داره. ولی واسه من اینجوریه که انجام دادنش باعث میشه بعداً حس بهتری به خودم داشته باشم. مثلا بعدش به خودم نمیگم امروزم هیچ کاری نکردم و مثل بقیه روزای تعطیلم از صبح تا شب نشستم پای وان پیس. دوستم نداری میدونم. هرکس 6 تا سنگ داره. بعد مرحله اول بازی باید اینجا سنگات رو برداری، دستت بگیری بری، سگ به نزدیک هم بیافتن. بعد
این فکر کنین که بعد یه پیاده روی طولانی و پرجک و جونور توی گرما و یه عالمه آشپزی کردن تو آرامش نشستین کنار یه دریاچه و در حالی که از گشنگی دارین میمیرین شروع میکنین به خوردن ساندویچ استیک با قارچ، در حالی که اون نون کریسپیش سقف دهنتون رو خشم میندازه و هالوپینیوش تا ته گلوتون رو میسوزونه. حالا بگین که این خوشمزه ترین ساندویچ دنیا نیست؟ شاید واقعا نیست، ولی اون لحظه واسه من بود. معمولکه آب به من میدی؟ منم میخوام یه مخواه مستی بخوریم. نظر من بخورم. من زیاد میخوام زیاد نخور. من 2 تا قلاب خورم. من 2 تا قلاب بخور. اگه بخوام به برنامه این آخر هفتهمون از 0 تا 10 امتیاز بدم 7.5 میدم و اگه برگردم عقب بازم میرم همونجا، سعی میکنم همون جونور رو ببینم، همون ساندویچ رو درست میکنم و دستمالم باز جا میذارم.